سلام به همه طرفداران دنیای رباتیک و تکنولوژی. خوش اومدین به یه بررسی دیگه از تهران ربات، جایی که جدیدترین و پیشرفته ترین جارو رباتیک ها و گجت های هوشمند رو زیر ذره‌بین میبریم. بریم که با هم ویدیوی بررسی شیائومی روبات واکیوم X20 پلاس رو ببینیم. امروز یک جارو رباتیک ارزشمند و اقتصادی رو بررسی میکنیم. شیائومی روبات واکیوم X20 پلاس. این مدل با یک قیمت اقتصادی همراه با یک ایستگاه نظافت چند منظوره عرضه شده. اما آیا واقعاً به اندازه قیمتش عملکرد خوبی داره؟ بیایید تستش کنیم. اول از همه بیایید با همدیگه محتویات جعبه رو بررسی کنیم. داخل جعبه ایستگاه نظافت، خود جارو رباتیک و تمام لوازم جانبی مورد نیاز برای راه اندازی دستگاه رو داریم. حالا یه نگاه دقیق تر به خود ربات میندازیم. این ربات دارای سیستم ناوبری لیزری به علاوه دوربین تشخیص موانعه. این مدل از سنسور لیزری LDS و دوربین مخصوص برای تشخیص موانع استفاده میکنه. همچنین یه سپر فنری جلو داره که به حرکت روانترش کمک میکنه. 2 دکمه روی دستگاه هست، دکمه روشن و خاموش و دکمه بازگشت به ایستگاه شارژ. برخلاف بعضی مدل‌های شیائومی، این دستگاه فقط مخزن گرد و غبار داره و مخزن ترکیبی آب و گرد و غبار نیست. این مدل پدهای تکشی چرخشی داره که میتونن بالا برن. مخزن آب تمیز و کثیف 4 لیتری داره که به شما کمک میکنه کمتر نیاز به پر کردن مخزن آب داشته باشید. این مدل میتونه تا 280 متر مربع رو طی بکشه. طی ها رو با هوای سرد خشک میکنه که در این محدوده قیمتی کاملا قابل قبوله. البته مخزن شوینده مایع نداره، پس فقط با آب خالص تمیز میکنه. خب ما اینجا یه مشکلی داریم، اونم اینه که این مدل قابلیت تشخیص فرش به صورت خودکار نداره. یعنی باید دستی داخل اپلیکیشن مشخص کنید که کدوم نواحی فرش هستن تا طی‌کشی روی اونها انجام نشه. مشکل بعدی کجاست؟ اونم اینه که برگشت زیاد به ایستگاه شارژ برای خیساندن طی‌ها رو انجام میده. از اونجایی که مخزن آب داخلی نداره، برای مرطوب کردن طی‌ها باید بارها و بارها به ایستگاه برگرده. این موضوع باعث افزایش زمان نظافت و کاهش راندمان دستگاه میشه. روی زمین 25 گرم برنج و 25 گرم شکر پخش کردیم تا ببینیم چقدر زباله ها رو جمع میکنه. این مدل توی اولین مرحله برنج ها رو کمی پخش کرد، اما در مرحله دوم همه زباله ها رو به طور کامل جمع کرد. این آزمایش رو روی فرش هم امتحان کردیم و نتیجه خیلی بهتر از حد انتظار بود. تمام برنج ها توی اولین مرحله جمع شدن و فقط مقدار کمی از شکر توی شیارهای عمیق باقی موند که بعد از دور دوم کاملا تمیز شد. لکه های قهوه، شیر و سس کچاپ. این مدل روی لکه های سخت عملکرد عالی داشت. تقریباً تمام لکه های خشک رو بدون باقی گذاشتن اثر خاصی تمیز کرد. امکانات داخل اپلیکیشن: مشاهده نقشه خانه، مشاهده مساحت نظافت شده و میزان باتری، تنظیم قدرت مکش و میزان رطوبت طی‌کشی، کنترل از راه دور از طریق اپلیکیشن یا دستیار صوتی آلکسا و گوگل اسیستنت و اضافه کردن فرش ها به نقشه به صورت دستی. شیائومی روبات واکیوم X20 پلاس یک گزینه فوق العاده اقتصادی محسوب میشه که در مقایسه با مدل های گرونتر امکانات خیلی خوبی ارائه میده. عملکرد طی‌کشی عالی، سیستم جاروکشی قوی، مخازن بزرگ آب،
و قیمتی مناسب این مدل رو به یک گزینه ارزشمند برای خونه‌های متوسط و کسانی که دنبال یک ربات اقتصادی هستند تبدیل کرده. اما اگه به دنبال ویژگی‌های هوشمندتر، تشخیص خودکار فرش و ایستگاه نظافت پیشرفته‌تر هستید، باید به سراغ مدل‌های گرانتر برید. اگه این ویدیو برای شما مفید بود، ممنون میشم لایک کنید و برای مشاهده مطالب بیشتر و یا خرید به سایت تهران ربات سر بزنید. ممنونم که همراه ما بودید. اوقات خوشی رو براتون آرزومندم.